نسوار میزنی؟ والا چی کنیم؟ نقص نمیکنه. نقص خدا را در این وطن چیش فایده داره که نسوارش نقص کنه؟ خب مگم آل نه دیگه. نه چشما چیزی که چشما بود خوش شد. دول چشما پت شد، البته سرش خانه جور شد. جایت صحیح است. خوب است خوب است. در گاڑی کیف میکنی بری آدم موتر؟ نه والا گاڑی خوب است. افید است یا نه؟ ها؟ افید استی؟ خیلی نام ما یاد داری؟ نام از هم رشاد است. خیلی ماردی ما رو شناختی؟ آره نام هم رشاد است. نام تو هم رشاد است؟ چقدر خوب. یک چیز دیگه هم پرسان کن. پسند که حال ما در بست هستیم یا در درپگیز چی رقمی؟ من در گادی زیاد میره که هوای تازه است از این خاطر. نه شیشه داره نه کلکی نه؟ نداره بله یا. و تمام جهان که پاریس شود به کوچه چهاردی نمیتم نشه. تمام جهان که پاریس شود به کوچه شهر نو نمیتم. تمام جهان که دلار شود به کاغذ افغانستان نمیتم. به نام خداوند یکتا، هموطنای عزیز، بیننده های خوب آریانا نیوز و علاقمندان خاص گزارشات اجتماعی ما در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا، سلام برتان برسه، وقت هم شما بخیر باشه. تشکر از اینکه همیشه گزارشای ما را بیننده هستید. تشکر از اینکه لایک میکنین، تشکر از اینکه کامنت میتین. خداوند هزار بار شکرگزار هستم که باز هم من حفیظ امیری در این گزارش ویژه در خدمت شما قرار دارم. مرا گفتن دمی اول برنامه زیاد گپ میزنی. این ما امروز همی گپای ما کم ساختیم بر شما. آرزوی خوشی و خوشحالی و خوشبختی شما را دارم. آرزو میکنم که کوچکترین مشکل در زندگی شما نباشه. هر کس یک سرگردانی داره دیگه، شهر و بازار است، کس میشونی کمره تیر میشه، یکی در بغل ما یک شانه میزنه، این گپا عادیست دیگه، شهر است. واقع مزاحمت به ما نکردن، خب ما در شهر آمدیم دیگه، ما کلگی را دوست داریم، به همگی احترام داریم. خب در این گزارش ویژه میفهمین با یک منطقه بسیار خوب آمدیم، اما اینمی لحظه که اینجا ایستاده هستم، در کجا هستم اول بر شما باید بگویم که در کجا هستم. این طرف ما پل کوته سنگی است، باش که بر شما بخی معلوم شود که من در کجا هستم. این پل کوته سنگی است، این هم سرکی که به طرف کمپانی رفته و اینجا هم ای که کجا هست. حالا میگم براتون که امروز ما هدف ما این است که از کوچه قلعه واحد بر شما گزارش داشته باشیم و در این منطقه هم که ما ایستاده هستم، همین کوچه هم مربوط ناحیه پنجم شهر کابل میشه. در اونجا اگه کم پیشتر برم که لوحه را بخوانم برای شما یا از همینجا خوانده میشه نمیشه شما میبینین. خب اونجا نوشته است که به قریه های مجاهد پرور قلعه واحد چهاردی کابل خوش آمدید. قلعه واحد با اتحاد، یک پارچه، یک دست. دیگه گفته که شروع آن از کوته سنگی، ده مبارک، قلعه محب، قلعه قفلباشی، انچی باغبانان، یوسف بنگی الی دشت برچی باشد که همه ملیت ها مثل برادر با هم زندگی میکنن. یک قلعه بوده، قلعه واحد. بیاییم که امروز ما و شما در داخل این کوچه داخل شیم، شما را یک چکر بتم و ببینیم که در این کوچه سابقات چی مانده، چی تغییرات آمده، کیها هستن، کیها رفتن، خیلی مصروف چی کاربار هستن. و یک چیز دیگه هم که میگن که خوب گادی سواری هم است یا گاڑی سواری که میگن، گادی را هم میفهمین دیگه. باشه این گپا را باز وقتی که گادی را گیر کردیم کل گپا را موجه میزنیم. بیایم کاستاست ما شما بریم. پیش از اینکه داخل کوچه قلعه واحد شوین، ای در این طرف سمت راستش مرج مساله اونمو قصص که میگه کار مساله میکنه لاف بی بی میزنه، اما تو یک گپ هم هست، اما باز به این برمیگرده که آشپز چقدر قوی باشه. این مساله فروشه عزیز ما اینجا یک مصروف کار و بار خود هستن، اما ما شما میخواییم که بریم داخل کوچه. چیزی را که من میخوایم این در این قسمت بگویم، من که پرسان کردم از بعضی کسایی که در اینجا زندگی میکنن یا دکان دارن یا هستن، این دروازه را که میبینیم داخل از این که فعلا اینجا پارکینگ موترها هست، این که داخل دیگه چی گپ است، میگن که اینجا سابق مندوی بوده. آیا این راست است؟ نیست. سلام علیکم. خوب هستی لالا؟ بخیر است؟ جانا جور است؟ بخیر باشه. پیشانی تا قطر توش نیست. خوبه در دکاندار پیشانیش باز می باشه؟ واز است پیشانی. پیشانی هم میشه واز. چی سودا میکنی؟
دوای گیاهی. دوای گیاهی. حال همین شکر هست دوای گیاهی مردم استفاده میکنن. بله مردم باز یگام تا میگه نه حال وقتا مودش رفته حال فقط مردم پیش دکتر میره که مریض شد کدام مشکل داشته باشه ولی حالا این دوای گیاهی یونانی هست. نه خب دوای گیاهی بهتر از دکتری کرد چون نقص عوارض جانبی نداره. بخی مطمئن دیگه 100%. چقدر وقت نتیجه است؟ ما تقریبا یک 8 سال میشه. 8 سال میشه. درباره این سرای خود کدام چیزی میفهمی؟ این سرای سابق مندهی بود چه رقم؟ بله سابق مندهی بود. ولی پارکینگ است و اتاقای کرایی است. بسیار تشکر. خوش بخیر باشه. خب من امروی اما کاکا میخواستم گپ بزنم و کاکا هم امروی ما صحبت نکرد. چطور هستی بیادر؟ جان جوره؟ تشکر. چی میکنی اینجا؟ دکاندار هستم. دکاندار چی؟ دکاندار رخت فروشی است. چی؟ رخت فروشی. رخت فروش؟ بازازی. بازازی تکه؟ بله. در کدام قسمت؟ محل تخارستان مارکت. او طرف هست. دیگه این بغل از کوچه قلاوت یکیش این مارکت است. پارکینگ شده وقت مندهی بود. کوچه قلاوت از پاریس تخارستان مارکت است. کاربار خوبه؟ شکر است. حالا نو میری واس میکنی دکان؟ نه وقت آمدم خلاص اینجا سودا برآمدم. چکری برآمد. چکری برآمد. حتما کاربار نیست که چکری برآمد. والا کاربار کلش خواسته. بخیر باش تشکر. بخیر باش تشکر. خب چطور هستی لالا؟ بخیر هستی؟ سلام علیکم جان بدر جور خوبی بخیر جرمان جور نسوار میزنی؟ والا چی کنیم نقص نمیکنه. نقص خدا را در این وطن چیش فایده داره که نسوارش نقص کنه بده والا خیر او گپا را خود طرفان خود نزن نقص میکنه. والا بدر نمیشه 20 سال است که میزنیم. همی در رنج گل میکنه؟ نه بابا رنجی چی را گل میکنه یک دفعه فایدهش میبینی دیگه هیچ فایده نداره. خب هم فایدهش چی است که میبینی؟ اون فایدهش هم پری اول که میپرتی یک ذره نشه داره دیگه اون نشه میشه. چی رقم یک نشه داره؟ خب گنگس میکنه حالا ما. گنگس میکنه؟ خب او چه میگه آدم گنگس میکنه؟ مگم مازو گنگسی تا بال نچشیده چی رقم گنگس میکنه؟ حالا دیگه خوب است که نچشیدی. خب خوب است که نچشید. خب یا خیر این حریم خصوصی است من نمیخواستم بگویم ولی کشکو نزنی خوب نیست. بخیر باشی. بخیر باشی. از این سرای میخواستم پرسان بکنم باز گفتن که از سابقه است. تو خودت معلومات داری دای مندهی بود میگن سابق دای چی سودا میشد دای مندهی آرد برنج روغن مندهی آرد برنج روغن است که اینی هم علمش است تابال مانده این علم مندهی است این علم مندهی این به چه خاطر اینجا ماندن خب این مندهی ها که از دم کل کابل از این داره همین سال نو که میشه بازی را بدر ختم و خیرات میگیرن چی میکنن نو میکنن به خاطر برکت مندهی است. یعنی مندهی کابل هم شاید از این داشته باشه. بله خب این به خاطر کدام نظر است کدام چی نه به خاطر برکت اون مندهی است که اون مندهی پر برکت میبود. خب حالا این برکت مانده ده این مندهی یا نه؟ والا برادر تا 2 سال پیش خوبتر بود حال دیگه هیچ چیزی نمونده. در داخلشان فعلا سرای و اتاقای کراییز گفته. اتاقای کراییز سرای معتراض دیگه اتاقای مسئولین است برادر دیگه حال پایینش گدامای دکانداراست. یعنی فعلا وارد برنج روغن چیزا نیست. هیچ چیزی نیست نه. کاربار خوبه؟ کاربار والا برادر دیگه چی ناشکری کنیم چیزی که سر عام سر ما است دیگه کاربار خب بیاز از پایسان خو کردن نیست چیزی. بخیر باش تشکر. خیر باشی. چیز دیگه که من اینجا به چشمم میخوره ای است که اینی ساختمان که میبینین این هم که مربوط این مندهی میشه گفتن که پیش از دوره حکومت دکتر صاحب نجیب این همچنان بوده اما سابقهش بس پیدا میکنه کسی را که ایرم از اونا پرسان میکنه. دو طرف این کوچه دو سه سخن گپ میزنی چی میگی دو سه سخن میگم یک کاری فقر است امی گپ کل گپ تمیز واجی ما 45 ساله جوان هستیم عمر خود با فقری بیچارگی تیر کردیم همین قدر فقر و غریب و بیچاره داد میزنه برای همین مشکلات افغانستان هیچ کس به داد هیچ کس نمیرسه یک کاروبار یا غریبی پیدا شوه ما تا بکی به این وطن بریم در اروپا و لندن و کانادا و برادر در زیر موتر و تیر و یعنی هر مسلمانی پاچه است یک لقمه نان برای غریب پیدا شود چی کنیم اینجا؟
خودت چی میکنی چی کار میکنی؟ خود ما یک چین برادر تا یک جا میریم کار نمیده، یک جا میریم کار میده، یک روز کار میکنیم نیست خرجش کم. زن اولادم اینجا در به در خاک بسر. چند تا اولاد داری؟ 5 تا اولاد. 5 تا. ها. در خانه کی کار میکنی؟ در خانه خودم تنها هستم. هیچ کس کار نمیکنه. مکتب خواندی؟ نه مطلب کجا در وطن تحصیلش مطلب نکردی؟ کجا برسی؟ تحصیلش نکردی؟ نه فقط کارگری کردی؟ فقط عمر خود به کار کردم. کارم پیدا شد ما شکر دادم. کارم در وطن پیدا نمیشه. با چی کنیم در بیا؟ چرا مکتب نخوندی؟ مطلب پدر و مادر مال به نشان نبوده. خب این مقصر واس دیگه. مقصر واس. حیات هستن یا نه؟ آیا نه مور بیچاره پیوردش. خدا مغفرتشان کنه. حال دیگه گپ نمیزنیم که ملامت هستین یا سلامت هستن بر شده. این مشکل که خودت داری. با صدها نفر دیگه. غریبم پرداشتم وطن کار پیدا نمیشه. کلگی نمی بیچاره زنای گدایی میکنه. غریبا کارگرا برادر رنگ زردش نه مال اگه کار باشه ما خودم 10 نفر کارش میکنیم. کار که نباشه نون با گدایی. خدا مهربان است. یک چیز دیگه است خب این مشکل همین تاریخ ما هم که بخوانی از مسابقه ما شما این رقم اقتصاد ما ضعیف بوده بدبختی بوده تا به این میاد. توکل به خدا. توکل کل ما به خدا. توکل کل ملت افغانستان به خدا. بخیر تشکر. خیر باشید. خب مشکلات زیاد است. مشکلات اقتصادی در گزارش که ما در هر محیط منطقه بودیم در قسمت نبود کار فقر و بیچارگی داشته هموطنان ما را که گفتن، اما یگانه راه چایشی است که حکومت ما یک برنامه خوب داشته باشه با مردم ما و مردم ما همچنان همکار باشه. سر بیکاری اینا زیاد گپ زدیم دیگه. خدا رحم کنه خودش. بیایم که بریم. در این کوچه قلعه واحد که نسبتاً کوچه بسیار تنگ است خرد است، اما اینجا یک ایستگاه است. این که من نفهم کجا میره دیجه موترا. چطور هستی بیادر؟ چی حال داری؟ صحت خوب است؟ جانان جور است؟ این رقم خطا خو نشدی؟ نه این موتر از خود است؟ از خودم. این در این کوچه قلعه واحد یک ایستگاه است یا چند ایستگاه است؟ سابق 2 ایستگاه بود یا 1 ایستگاه شده. این ایستگاه را به نام چی میگن؟ کرسنگی است که خلایات باغبانان میرن. خب از اینجا کوته سنگی میرن. اینجا باغبانان میرن. کجا؟ باغبانان. اونجا پیشتر دلوه خواندیم. باغبانان میرن. چقدر موتر از در این لاین؟ فعلا 30 دانه است، 25 دانه است. 25 دانه. زیاد بود کمش کردن. چرا کمش کردن؟ دیوار زیاد بود. دیوار کردن جای نمیشه. چطور کاروبار؟ الحمدلله شکر. این ایستگاه سابق است یا نو جور شده؟ نه سابقه است. سابقه است. مردم زیادتر در گادی میره یا در موتر؟ والا یا مردم ما کس گادی خوش شده، کس موتر خوش شده. گادی در پا موتر میره، او هم در پا میره. از شما هم در پا. ما هم در پا. حالا فرق بین گادی و موتر نمانده خیر. آره سابق پایین میره در پا شده ما. بعد از پارسال قرنطین در پا گادی ها موترهای ما استاده بود. دیگه یا در پا کردن تا بالا اینم در پا مانده برسیا. خوب است کاروبار از اون. دیگه هر کی دلش بیاره در گادی رفت در موتر رفت. من در گادی زیاد میره که هوای تازه است از این خاطر. نه شیشه داره نه کلکی نه؟ نداره بله یا. دو طرفه شمال یک داری آدم میزنه. تفت بوی داره خب باز برچی کس میشه خیر باز علاقمندایش یا سرا زیاد است یا سرا زیاد میره از اون خاطر. وازیات خوش داره در گادی. در گادی وازیات میره از مردا کده. خیر باشید تشکر. حالا خود تونسا رو واسه رقم میگن گرمی هم است. تونسا خو گرم هم است یک عده خرچ دال اونو جره آمدن دیوال کردن زورمندا گرفتن اونو جره. یعنی جای استادگاه ما رو خرچ ده. دیگه مردم زیادتر اینجا جای هم نمی باشه موترها کم شده یعنی 80 تا موتر بود حالا زیادترش در گادی میره. حالا یعنی سابق یاده ایجا کلان بود. یاده سابق موتر اونجا استاد میکرد اونجا. اوجا استاد میکرد باز از اوجا یک دیوال شده ای حکومت نکرد دیوال. دی حکومت دیوالش باز موتر حالا استاد میکنه. تقریبا 7 سالی در دعوا بود. 6-7 سال ما در دعوا بود. بالا 6-7 سال بعد دولت تغییر کرد نه ایران دیوال کرد. خیر باشی. حالی بازی کوچه را بیخی بند نکرد این موتر. ایران عمومی مردم است. کجا رفته کوچه؟
این سرک برچی هم برآمده، می سرک زیر پل کوتی سنگی. ایرای مردم است، خب چون که مردم چاره نداره حاله. و این استادگاه است، یک خانه دو خانه نیست، 10,000 خانه زیاد از اینجا. و این مسافرها را چه رقم مردم انتقال بده، خب مجبور است که اینجا استاد کرده. یک تغییر اختبال پیدا کردیم در کوچه قلعه واحد که نمیزگاه را خرد ساختن. یا این استادگاه هم خرد شده. ما میخوایم از دولت اگه به متونسا یک جای دیگه بده. کمی کوچه مردم هم میلا شوی یا یک دقیقه اینجا استاد نمیکنه. سر هر جایی که براشون تسلیم کنه میخیزه مردم میره. قربانتان تشکر. بخیر باشه. سلامت باش. سلام کاکا. چطور هستی؟ گادی از خودت است؟ بله. سواری پورا نشده؟ نه یک نفر مونده. یک نفر مونده. یک نفر کار داره، ما هم دمی نشینیم. خب این مسیر کجا را میری خودت؟ مسیر قلعه واحد میریم. قلعه واحد. خب 3 نفر 6 نفر میریم. 6 نفر. همون در پکر. گای خالی ها در پکر. خب کوته سنگی میری؟ نه کوت سنگی خواستیم قلعه واحد میریم. خب قلعه واحد. او بدر ما میخی گنگس شده می هفته ما را گنگس کرده. در کوته سنگی خمیال هستی ها. پیشتر خیدم و گنگسی هم دریور تونس ما هم گنگس شدیم. گفت کوته سنگی میریم. ما از کوته سنگی همیشه پیشتر گزارش ما شروع کردیم از پیش پل داخل کوچه شدیم. قلعه واحد از اینجا چقدر است تا قلعه واحد؟ والا دیگه در گودی یک دقیقه میشن. 10 دقیقه. در موتر چند دقیقه میشه؟ موتر هم 10 دقیقه است. سرک تنگ بیروبار است. موتر گودی هر چیز میرسن. والا من هیچ فرق پیدا نکردم. خیلی گادی که قدر چی است؟ کسایی که بیکار است یک گادی و یک اسب پیش گذشته دیگه گودی. یک گادی و یک اسب همین تو جور کنن دیگه که چیز روزگار بچره. این طبیعت دیگه دل که از موتر رفته گودی رفته. این نفرام اونجا داره مفت موتر رو برش نمیره. او نفرام داره که بعد مفت گودی رو برش گودی نمیره. بخیر باش قربان بخیر باش. چطور هستی گدر؟ شکر است. جایت صحیح است. خوب است خوب است. در گاڑی کیف میکنی بری آدم موتر؟ نه والا گودی خوب است. خوب است. چرا خوبیش در چیه؟ خوبیش به خاطر است که هوای آزاد است. نه او گرم میباشه پالو نه پالو. یک باد میلگه خوب است. تو بیادر خود یک بغلا میپرتی شمال هم از چند طرف. والا مترسه. کیف میکنه بله. وجود زیاده نه؟ اینجا؟ خودت خوب است؟ الحمدلله شکر بده. جمپا زیاد است؟ جمپا زیاده بده. یک جمپا کرده رقم پلوان جور کردن یا. یک رقم آدم تو جلو جمپ زیاد نمیتن. در جمپ بشینی کمر تا گور میشه غلا. دکس کمر داشته باشه. آدم میری. آدم میری کمر داد میشینه. بخیر باش. بشی معلومات دیگه چی کم است. والا نه یک دفعه یک چکر گادی امروز که ما هم نزنیم نمیشه. چکر گادی بشی 2 دقیقه راه برو. زیاد نرو. خاطر است که سرک هم تو زیاد لش مساف پاک نیست به او خاطر نه ذره یک جمع جور میده. میگه وقتا جایی جمع جور کردن جمپا جور کردن بهتر برای مردم دیگه بسیار خوبه. خیر باشید. حالا این چرا تو زده ایر اسپان؟ چپری. خاطر سایه. نبود خیر باش. چقدر خوبش از دیگه نه بیادر تل میخوره نه دیگه باز مصرف داره خود اسب. 400 دیگه از خرج داره همون تو وسط خرج میشه. این 400 چقدر وقت خرج داره؟ 24 سال. 24 سال. بازم پیسه تل موتر هست دیگه. پیسه تل موتر جات است. تشکر و خیر باش. بخیر باش. در 24 ساعت گفت 400 مصرف داره. کدام چیز میتش؟ چطور هستی بیادر؟ چی گفت پس از بیکاری زیاد انداختی خدای از کار زیاد؟ از بیکاری زیاد خیلی انداختی نمیگه. کاروبار ریسونه. چند دانه گادی هست دمیلای؟ 10 دانه گادی هست. 10 دانه؟ بله. به من جالبی است که تنها دم قلعه واحد گادی است یا دیگه جای ما؟ تنها هم گادی مونده دیگه جای گادی نمونده. کل کابل؟ کل کابل هم کوچه قلعه واحد گادی مونده. حالا چیزی نمیگن که وار دارین؟ نه گپی نیست. کار نداره نه. کاروبار خوبه؟ خوبه شکر میگذره. چند پیره میزنی؟ میشه 6-7 پیره میشه. 6-7 پیره. دربستی هم میبره کس؟ دربست هر کس به میبره میشه. چرا نه؟ همون 60 روپیه میگیره. 60 روپیه میگیره. ما گفتم از او رفیق دیگه پرسان کردم گفت که والا در 24 ساعت 400 مصرف داره. 400 مصرف داره. 3.5 ساعت جو است دیگه 400 هم بالا مصرف داره. ما کمش هم بدیم 400 است. و رقمی بدیم 600 میخره. دیگه ولی کاروبار مصرفش کم از موتر نیست دیگه. اما مصرفش موتر کده بالاست میالی فعلا. همین یگان آروسی که میشه باز دوام میرن. میشه گادی داریم دم فیلا.
هستم میگم بازی یک ذره از این که مقبول تر. نه او دیگه موتر واره دیگه میتونید معلوم میشه در بغلش لکس است او برای روسی دیگه رقم است. رنگ سفید است پیشم سفید گودیشم سفیدش دیگه. سفید است. سر تشکر. تشکرش. بخیر باشید. السلام علیکم. خوب هستین؟ سلامت خوب است؟ بخیر هستین؟ چی حال دارید؟ جان جور است؟ بخیر هستی؟ چی از دکان؟ ورکشاپ؟ تلویزیون؟ یاد همین تلویزیون ها بخیر؟ یاد از یا بخیر از دورانش تلویزیون ما هم داشتیم یک دانه. مگه حالا قدر کسی از استفاده نمیکنه؟ میکنه حالا دیگه این پس هفتاد شدن. حالا تلویزیون های دیوالی مردم میگه نو که در بازار شد کونه دلاوگار شده دلازار شد. بخیر باشین. ما از همین شروع کوچه قلعه واحد که آمدیم تا اینجا استادگاه موترا بود، گادی بود، دیگه چیزی را ندیدیم. اینجا که استاد هستیم، اینجا را چی میگن؟ اینجا را کوچه چندم قلعه واحد؟ برادر قند این کوچه که از کوچه دوم است. دوم به حساب کوچه موترشویی است. کوچه موتر میشن یا نمیشن؟ سابق بود موترشویی بود تو طرفش. دیگه حالا فعلا دیگه نیست. بخیر باشید. به نام کوچه موترشویی بود برادر. کوچه موترشویی بود، کوچه دوم قلعه واحد. کوچه دوم قلعه واحد. این دکان از خودت است؟ این دکان از برادر ماست، کاکا الهام نام داره. از برادرت مو تیل فروشی است دیگه. تیل فروشی؟ تیل فروشی. اصلا نفر گیر کردیم میگن تیل روزا قیمت شده. بسیار قیمت شده. ما قیمتش نکردیم، اما تو جوانی قیمت شده. قیمت میایه برادر قند. از اون بالا خطر. از اون بالا خطر بسیار خوب. تا اینجا که میرسه خطر میشه. خطر میشه تا اینجا که میرسه دوگام خطر میشه برادر قند. بخیر باشی قربانت. خب اول ایره ما بگو که چی گپ است قلعه واحد؟ والا دیگه چی بگویم برادر قند؟ واحد هستن حالا میانه؟ واحد هستن. مردم اما تو یک دست است، هم بستگی هستن. بعد مردم قلعه واحد یک دست هستن دیگه، فعلا آرامی هست. یک پارچه هستن بلا. چی تغییرات آمده؟ تغییرات والا دیگه تغییرات خود سر بسته جهان آمده. یکی میگن کار نیست، بار نیست، قیمتی بالا رفتن. ساخت ساز بگو، خانه‌های نو آباد شده. ساخت ساز دیگه اینمی تعمیرات است، سابق آباد شده. مگه مال مردم ساخت ساز تراباتی نمیکنه، چرا که مردم بودجه ضعیف شده. نداره مردم چیز در توانش نیست. پیسگی خود در کل جای شده. پیسگی خود در کل جای شده برادر قندا. بخیر باشه قربانت. سلامت باشه. پیشتر اونجا گفتن اینجا یک جوی بود و ماچم یک چشمه کلان بود و یگان چیزا بود. والا سابقش جوی بود، چشمه کلان بود، بسیار زمینای کشتزار بود. این زمینا نبود. دیگه زمینا بعد از این انقلاب تولات که آمد دوره ببرک آلمه نجیب دیگه این حفیظ الله یمین دیگه اینجا بسیار کشتزار بود و همین زمینای کشتی بود. مگم دیگه نفوس هم نام خدا زیاد شد. مردم هم دیگه با نفوذ شدن دیگه. زمین ها کلش دیگه چشمام را پشت کار خود خوش شد. زمین هم دیگه میبینی کلش ساختمان ها آباد شده. این چشمه دیگه چه وقت میشه باز خوش شد؟ چشمه دیگه اینه یک 20 سال میشه دیگه، 30 سال میشه خوش شده. این قصه چشمه دیگه 20 سال پیشه. 20 سال پیش، 30 سال پیش دیگه او دیگه بود، 40 سال پیش بود چشمه بود. او روان بود میشه. خب مگم آل نه دیگه. نه چشمه چیزی که چشمه بود خوش شد. گل چشمه پد شد البته سرش خانه جور شد. خانه جور شد. خیر باشید. سابقه دار خودت هستی یا کاکا الهام هستی؟ سابقه دار برادر قند ما خودم از مسابقه آمدیم که نوم یک ذره که انقلاب داوود خان شد و بعد ببرک آلمر گرفت، باز بعد مجاهدین آمد و بعد جان جنگ و بسیار تحولات زیاد شده. ما از ولسوالی پغمان هستیم دیگه. همیشه ما نمیدونیم 40 سال از دیگه. خانه هم همیشه از دیگه. خانه همیشه سا خدا. کاربار هم همیشه. کاربار هم همیشه برادر قند. کاکا هم خدا دور گرفته یک کمک پیش به کاکا هم تصویر که ببینن. کاکا هم دیگه از همون کسایی هست که تو تگره دیگه چی میگن انجینر هست دیگه. بله. چطور هستی کاکا؟ سلامت باشی. کاربار خوبه؟ الحمدلله خدا رو. حالا این تلویزیونای نو که برآمد به فایده خودت است یا به نقص خودت؟
والا بدر دیگه هر چیز که نو شوه یک کمک بار قدیما رو زیر میزنه. یعنی باز جنجالش هم شاید زیادتر باشه. 100%. سابقا که بود یک ذره واضح تر بود که یک جایش خراب میشد واز میکردی، باز هر قدر چیز نو که میای باید اما قدر آدم معلومات زیاد داشته باشه. اما زیاد داشته باشه. بله. بارو خراب کنه. والا چیزی که رزق باشه همون چیز هست دیگه. چیزی که از جانب خدا اوله باشه نه کم میشه نه زیاد میشه. همین یک چیز دیگه است. خب همین انجینر صاحبا کلش عینک میپوشه به خاطر که زیاد کار فکری و چشم بسیار چشمی دیگه کار مخ ریزکاری است. چشمکای من ضعیف 100%. نه باز ما این خود دوربینه باز که نزدیک بینم دیگه. نزدیک بینم. روزی دوربینه. آی دوربین. نزدیک بینش دیگه. نزدیک بینش دیگه. بخیر باشید. بسیار تشکر. خواهش می‌کنم. لطف کردی بازار خوش شدم. خوش باشید. سلامت باشید. بخیر باشید. این از این سرک دیگه که تو رفته به طرف خود قلعه واحد رفته. به طرف قلعه واحد رفته، شاه خراسان رفته، اونچی باوانان رفته. دیگه هر منطقهش یک نام خاص داره برای خود. بخیر باشید. ما هم دل ماست دمی گاډی‌ها یک چکر بزنیم. بسیار خوب، بسیار خوب. آه چکر گادی رو هم بزن. گپ زدیم یک چکر شام بزنیم. بسیار خوب میشه. بسیار خوب. تشکر. چاشتک میمان ما میشین. خوش میشیم بسیار. بخیر باشیم. بسیار تشکر. این میشه یک رفیق ما هست. بیشتر بایسکل خود استاد کرد که زمین هم گپ بزنیم. سلام. سلام علیکم برادر جور هستین بخیر سلام خوب است تشکر قربان. از کجا آمدی؟ از قلعه واحد آمدیم. خانه دم قلعه واحد. بله قلعه واحد. چی کار بار؟ همین کاکائو و پاپور اینمی چیزا دم دکانات توزیع میکنم. خب کاکائو حال دی چی است؟ حالا فعلا یک چند دانه کاکائو مونده دیگه میرم مال میخرم باز مبرم. خب دکان داری؟ نه همین سیار در سر باسکل من دکاندارا توزیع میکنم. خود باز از کجا میخری؟ خودم اینجا اونده فروشیش هستم. علی مارکت میگن زیر کشمن. هم کشمن مارکت. کوته سنگی. دم کوته سنگی بله. تو از مندایی میری؟ نه نه ادیجی میخرم. حالا کلی هر مقصد عالم آدم لخ لخ کرده طرف یک چهار پا پیدا. مجبوری از چی کنیم فامیل داریم. بخیر باش قربان. از دوستا گفتن که از گپ بزن باز ما اومدن طرف. حالا میری بخیر؟ به اجازه. برو خیر کنه. تشکر قربان. بخیر باشی. تشکر بسیار زیاد. بخیر باشی. بیایم که سلام. جور هستی بخیر هستی؟ چی است صبح چای؟ ما دلم بود بگویم که جوس هم هست. ها؟ سمت گچ هستم. سمت گچ؟ بله. تلویزیون آریانا هستم. سلام برسه به کل دوستان. بگو یک چیز دیگه ما گفتنی داری کدام سلام پیام هر چیزی که دم دلت از خالی که دلت دادم طرف کامرا. به کل دوستا بیننده سلام برسه خوشحال باشه آرام باشه. چه خوب یک پیام داد از اینکه گپ خوب است یا خوشحال باشین. خب کل در زندگی همین کل گپ سر همین خوشی و خوشحالی. میشه. کارک بارت خوب است؟ والا فعلا یک ذره ضعیف شده سابقا. ضعیف شده؟ بله صحیح. گچ سمت این مایه ظرفشویی است؟ بله مایه ظرفشویی است. مایه ظرفشویی یا چیز دیگه؟ نه مایه ظرفشویی است. حالا خب مایه ها زیاد شده نه از قالین هم است و از چی و چی است؟ چند رقم است مواد فرق میکنه ایرانی چینی است. ای بوده بازی همیشه پر میکنن چه رقم؟ همیشه جور میشه همیشه شرکت ها میاد؟ نه همیشه موادش میاریم خودمون تیار میکنیم. همیشه جور میکنیم. بله همیشه تیار میشه باز میفروشیم. تشکر. چیزا هم خدمت باشه. خواهش میکنم بخیر باشید. تشکر. خب کوچه قلعه واحد هم در هر کوچه دیگه که از خود سرک وصل شده بخشای بسیار کلان داره. اما قسمی هم که در اول گزارش بر شما در سرم و لوحه خواندم که کوچه قلعه واحد باز داخل کوچه قلعه واحد که میشی از این کوچه های فرعی دیگه رفته جداگانه به هر طرف که باز نام خدا نفوس هم که اینجا زندگی میکنه خیلی زیاد است. ما کوشش میکنم که در یکی دو بخش دیگه هم بر شما برام گزارش داشته باشم. اما بیاییم که بریم دکان روان و رکشاپ و مکسر بزنیم. اون بیادر کتش گپ بزنیم. سلام. چطور هستی بیادر؟ جان شما خوب؟ بخیر هستی؟ لطف کنید سر میره. خیرتیست. شما هم انجینر هستین و ورکشاپ دارین؟ نه خیر خواهش میکنم من کنه فروش است. کمک اون طرف که مرا جای بده که نفت مال جوی. بیا خیر پایین شیم بیا. بیا جای نمیشه. خب کنه فروشی میکنی؟ بله سابق بدر مدیر بس دو قسم دو وزارت عودت مهاجرین شاهد آمدیم کار میکنم. اوه بیشک چقدر وقت پیش؟ در حدود یک 20 سال پیش. یعنی که تقاعد کرده باشید؟ نه خیر خودسرانه دیگه چون ما مردم خود مثل مبدلکیم تخلص فرمولی باشنده شهر کابل تولدگاهیم. البته از دوران انسیلفی احمد ظاهر. اوه بیشک والا در لیسه حبیبیه. لیسه حبیبیه دوره شماعت فارغ شدیم.
یک مدت در غربت و مهاجرت سپری کردیم. بعد از که پس به کشور ما آمدیم بنیمی یک لقمه نان حلال. رزق حلال عین عبادت است. یعنی شب و روز خود اگر سپری کرده و یک لقمه نان بدن در جستجوی یک لقمه نان حلال هستیم، نه حرام، نه فاسد، نه غاصب، نه وطن فروشی، نه خیانت، نه جنایت. چون میخواهیم که ملت رنجیده بیچاره مسکین در بدر خاک بسر به خاطر یک مدتی که ما زنده هستیم، به خاطر این کشور دردیده رنجیده، کشور هزار سینه پاره شده، غم در دل داره، در سینه داره. ما مردمایی بدیم که میخواستیم که کشور ما همون افغانستان که سربلند آزاد غیر منسلک افغانستان است که همیشه ما مردم دست آله همسایه های بیگانه قرار گرفتیم. خدا کمت نکنه، همین درد دل خو بسیار زیاد است. اگه شروع بکنیم اگر سینه خود فراغ کنم کار نیست که در سینه فرو ببرم و باز کنم که سعی کنی که چقدر درد داره مردم کابل. کار تو کنی خیر بسیار که دلت چی شده نه به ما بگو. با 4 نفر دیگه کجا میبینم ما شما را حداقل خب یک بگذاریم از این گپا. حالا یک چیز به ما بگو، چطور بود دوره که همراه احمد ظاهر بودی؟ اون دوره خوب بود یا حاله؟ او دوران بهترین دوره بود، چون روزهای جمعه میرفتیم ریگشن کمپانی گودی فراموزی میکردیم. بعد یک مدت بدر بازی انتقال شد بدر گل دشت چمن ببرک. خب همین دوران خاطرات زندگی سابق که یاد ما با شبها و روزها میشینیم گریه میکنیم به خاطر این وطن دیگه وطن بود. این وطن که اسلام در اینجا زنده است، غیرت در اینجا زنده است، امت در این زنده. مگم به خاطر خدا، به خاطر رضای پروردگار او مردم ملت افغان، شما بسیار شور هستین، شما مردم با غرور، با غیرت، با ایمان هستین. شما مردم هستین که 4 دهه را تحمل کنین، اول قدره های جهان به زانو در آوردین. نکنیم ولی از خدا بیا به تفاهم برسیم. این تاجک و هزاره و ازک و ایماق و پنشیری و کابلی را یک تا بگذاریم. بیاین که زندگی بسیار دوستانه صمیمانه در آغوش فامیل ها زندگی کنیم. چرا قدر بدبخت آواره؟ با اتفاق یک پارچه باشیم. نگویم که پشتون است، امی پشتون هم از امی خاک است، اما از آرام از امی خاک است. ما انسان های داریم که از خون خود نشته کردن صلح، از خون خود نشته کردن افغانستان آزاد، از خون خود نشته کردن جای را نگرفت. افسوس خداوند میفرماید که در هو دنیا همسایه نیک و در این دنیا همسایه نیک. مگر متاسفانه که افغانستان دوست نداره، از طرف شرق، از طرف غرب. ما همیشه در دستای از برنده و رنده است، نمیخواه. اگر نه افغانستان مدنهای داره که یک مدنش ما استخراج کنیم، خدا شاید از امریکا و پاریس یا اگر در یک کوچه ما برسن. خدا خیرت بده. یک چیز دیگر هم بگو، از دوره احمد ظاهر که بودی هم سنفیش بودی یا بله ما 3 دوره از ما پیش بدن. ما چون همون کنسرت هایی که در داخل تالار لیسی حبیبه و رابعه برخی و آمنی فدوی کده یا که او وقت به نام کورس ها بودن، از هر مکتب دست جمعی. چون من بدر گل در رشته هنرام و خودم فعلا تقریبا 3 سریال دارم، تقریبا 7 فیلم دارم، هنرپیشام هستم. بسیار خوب. جانا فیلم آزادی، سریال پلوشه، رازهای خانه، فیلم تنهایی، عشق وطن، مردان رازمند. چون آل به خاطر که اقتصاد سرمشه زندگی پول دلار، مگر ما مردم هستیم که به دلار هیچ وقت خود نمیفروشیم. غرور غیرت خدا، وجدان خدا، شرافت خدا. اگر یک روز هم زنده باشیم با ایمان، با وجدان، با شخصیت، با شرف زندگی میکنیم. یکی 2 خاطره جالبه که داشتی همراه خود ظاهر جان احمد ظاهر؟ یک خاطره زیبا که در ریگشن کمپانی آمده بود، امو موترک کرولای سرخ 71 بود. یک افارچه که بسیار زیبا واسکتی میگفتن، گشتم چاپ و نوکر یک 5 پارچه بیادر گفت قرچاپ داشتم. آمده گفتم ظاهر جان، یک شوخی هم کردم، سرم ممکل کرده بودم، خنده کرد.
و در داخل موتر یک طبقه ناسم بود، دوستاش بود، شیشه بود. گفت کشک نزنی. گفتم به سر چشم، به سر چشم. وقتی که تار داد ریگشن پیشت یک اندیوالم بود به نام آمد جان بچه دکتر ملیس و یک دوست دیگه ما بچه عبدالرشید بیغم میگفتنش، دکتر دندان بود که انسنفین بود. همیشه مواظب گشت کنار ما دم کارت 4 شارونه و کارت 3 نمیجه جای بود، جای کلیدی، جای کلیدی. کلیدی کنسرتاش هم کارت 4 همین قسمت هم روی سمد داردار ایران. سمد داردار، نصیر جان دیگه برادرش، لطیف لنگ دیگه برادرش، کلشون دانشیار صاحب و اکبر صاحب و داوود کمرایش بود، شیر جد بود و صدیق زرگر بود و نجف پالوان نجف بود، پالوان بدر گلاجان بود، پالوان ابراهیم بود. این کسایی بودن که به چشم سر میار بدر گلمرویشون نشست کردیم، دوستی کردیم، محبت کردیم و همیشه هیچ عمل ندارم بجز از کباب چوپان. خوراک نوکرت کباب چوپان است. همیشه نان شاهانه دیگه. هر جمعه تک تنها از خیرخانه الی پغمان پیاده هستم، از خیرخانه الی کارتنو پیاده هستم، با همین پاهای برهنه افتخار میکنم. و تمام جهان که پاریس و به کوچه چاردی نمیتم میشه، تمام جهان که پاریس و به کوچه شارنو نمیتم، تمام جهان که دلار شو به کاغذ افغانستان نمیتم. ما مردم هستیم بسیار مستحکم، از فولاد کده محکم هستیم. مگم در مقابل دلار کاغذ هستیم، در مقابل دشمن آتش هستیم، در مقابل ابرقدرت راکت هستیم. مگم افسوس یک چیز ندارم، اتحاد هم بستگی نداریم. کاش کمی باشه. انشالله. بخیر باشه. خانه دمیجاست؟ نه، خانه گله سینمای خیرخانه. خواه گله سینما. بله. گزارش هر داشتم کسی که پرسان کنی مرا به نام مدیر فرمولی میگن. پسر جنرال کریم بروت، همون کسی که از بروتای خود معاش میگیره، پدرم است، قبلگایم است. نام خدا 9 برادر داریم. فقیرترین غریبترینش افتخار میکنیم با وجدان، با آبرو، با 100 افغانستان در 34 ولایت بر چلن میتونم. سر سودان از من تخطی کشیدن، من در چوره خود محکمه خدا کمت نکنه علنی میکنم. با عزت سر بلند. قربانت شم. بسیار خوش آمدید. چاش خدا کمت نکنه. نان کچالو میتونم. یخی گپال است. خدا شاید یک سال کباب چوپان میخوری، ما رو نان کچالو میدی. آله دیگه برای شما ما مهمان نواز است، ما مردم چاردی. شوخی کردن دیگه، شوخی را قربانشم. سر جان ما از میمان است، قربانشم. ایمان ما از پروردگار است، خون ما فدای نام پروردگار است. سر همه قدر گپا علاقه به آواز خود هم مزایرم داشتی، کدام آهنگش پیش خود خوش داشتی زمزمه کردی؟ 24 کسیدش در کنسرت آخری شام در وزارت عدلیه. خدا شاهد است که یک چیز شما از پیش به اجازه آوردیم. ما بودم، ما بچه عبدالرشید بیغم اسکی شد بفهم دیگه خودت او دوره 3 بار از چمن دوروزی کارت 4 آمدیم، پس رفتیم وقت ساعت سعی کردیم که 4 صبح است. یکی از آهنگاش زیاد دوست داشتی کدام بوده؟ همو آهنگش که میگه مرگ من روز فرا خواهد رسید. این واقعیت است، هیچ کس نمیفهمه. آمدن ما به نوبت است. 9 ماه و 9 روز و 9 ساعت و 9 دقیقه و 9 ختم کار و رفتن ما به نوبت از دیگه گفتن میدونه که ما پیش میریم، مو پیش میره یا دیگه. خدا من شما رو پیروز باشه. همین دعا رو میکنیم پروردگارا، برکت شهدای راه اسلام، برکت 40 سال 40 جنگ، برکت یتیما، یسیرا، این مهاجرین، این بدبختی هایی که پروردگار ما را به 1 سال در دعوت بود. یا پروردگار یا برادران، اگر از پنشیر هستی، اگر از تخار هستی، اگر از بدخشان هستی، بیا این دست اطاعت بدیم. بیا که برادروار باز من سابق 40 سال پیش 50 سال پیش باز هم تو در یک مسیر روان باشیم، با یک آیه قرآن بدر گل، با یک راه اسلام. قرآن یک است، خدا یک است. بیا که به مدعا بدر گل ما شما دعا خداوند یک خیر بشه. با من خدا موفق باشید. با من خدا سه. با من ما پس میایم سر پیشتا. چطور هستی؟ جان جور هستی؟ بخیر هستی؟ مشکل آقا من فرسانی کرد زیاد گفا با گفتن داشتم خور به طرف میگم چطور هستی؟ نام چیست؟ نام اسیب جان. اسیب جان. خانه تا نمیجاست؟ بعد پل دوم. پل دوم. چند پل داره قلعه وای؟ 2 پل دیگه ماشین دیگه ما 2 پل. مثلا مکتب بودی؟ مکتب میرم. نه میری؟
از چند تا چند؟ از یک از دیگه تا 5 شام. از 1 تا 5 شام. والله بسیار تایم خسته کن نیست. شاید مزمون اون تایم است که باید خواب بزنید. آه بله. بخیر باشی. حال میری نه مکتب؟ مکتب. نان خوردی؟ چی خوردی؟ یک قرمه کچالو. از این که دیگه چیز خوش پیدا میشه. چکه داشت یا نه؟ ها؟ بله. برو بخیر بری. برو بخیر بری. چی هست بچه دایی؟ نان. نان چی هست؟ نان خانگی. نان خانگی؟ نان خانگی یا تندوری؟ تندوری دیگه. از چی کدام تندور پخته میکنی یا در خانه خودتون پخته میکنی؟ در خانه خودم پخته نمیکنیم، در تندور پخته میکنیم. تندور زنانه است دیگه. نانوایی زنانه. بله. حالا پخته کرده؟ پخته کرده. باش که ذره بخوری. میتی یا نه؟ یا نه؟ زیاد نه. کم. افید است یا نه؟ افید استی؟ اینه نام ما یاد داری؟ نام از هم رشاد است. اینه مراردی ما رو شناختی؟ دیگه نام هم رشاد است. نام تام رشاد است؟ چقدر خوب. از این وقت که هر وقت رشاد گفتم یک رشادش به تام است. صحیح؟ حالا می خمیر آوردن و بردن کلش سر توز دیگه. مرتب میری؟ مرتب میرم. مرتب میری یا مکتب؟ مرتب. بخیر روی مقصد نندازی خدا. نه کدام جای نان نندازی. نه میری بخیر؟ برو خداحافظ. خدا تشکر از نان. این نان هم در نصیب ما بوده. بیاییم که ما شما پیش بریم. برو بخی بیغم باش، با خبر است. نمودم این کوچه قلعه واحد در گادی هست نیست؟ نان تندوری خوردیم، اینال شب آمد که بیادرش یک شوربا می بود که یک دانه نان از اون میگرفتیم تر میکردیم. به اثرش هم 1.5 کیلو گوشت و گوسفند می بود که سم صحیح کیف میکرد. خب بیاییم که ما شما استا بریم پیش. سلام بیادر، خوب هستین؟ پیاده دیگه نمیشه بریم. در این مسیر چیزی نیست که ما با اونا صحبت هم بکنیم. میخوایم کم پیشتر بریم، شما چند تصویر ببینیم. مسجد مکتب هم اگر بتونیم پیدا بکنیم. در اینجا کسایی که اینجا نیستن خاطراتشون هم تازه شد. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما هستین از کوچه قلعه واحد. اینجا را پل دوم قلعه واحد میگن. اونجا که پل میبینین شما در تصویر اینمی پل است. ما هم دیگه گفتیم که از کوته سنگی از شروع کوچه قلعه واحد تا به این پل دوم آمدیم، با هموطنای ما قصه کردیم، گپای داشتیم، اما چکر گادی اما تو چی میگن غوره بدل ماندیم. میخواهیم که از این سو در گادی بریم، اما تو بالا میشیم که تو رفیق هم یگان ذره گپ میزنیم، شما هم تصویرها را ببینیم تو قصه کده. پس میریم بخیر طرف کوته سنگی که باز از شده موتر دفتر بریم طرف کجا؟ طرف دفتر. بخیر باشی. اجازه است؟ اینی رو چی میگن که بالا میشی؟ پایدان. یک چیز دیگه هم میگن. پایدان میگن. میگن پایدان میگن. خب اینمی چه سایز دیگه؟ دیگه می جایش باش که این چیزا واسه تصویر ما کدام مشکل خلق نمیکنه. خب نه برو سایه. خب چطور هستی؟ خوب هستی؟ جانا که جور است؟ شکر فضل خدا. حال سواری پوره است؟ پوره است، میرم بخیر. چند نفر؟ نه یه بچه گوشت کارو میرم. حال شما خو نمیفتین؟ نه. خب دلم جمع باشه. صحیح خدا ما کم بگیری. خب کلتون خدا ما کم بگیری. صحیح است؟ فهمیدی؟ نفتی. خب بریم بخیر. خب پیش از این حرکت کنیم.
یک چیز دیگه هم پرسان کنم؟ پسان که حال ما در بست هستیم یا در پگیز چی رقمی؟ حالت نشه که یک وقت بیادر برسیم کمی کمره بیادر گل شد بیادر مردم بیای ما تو را خلاص کنه. ده گپ نیست. بخیر باشه قربانت. خب امی اول که نه میخوای امی گادی که بیادر چی میشه نه؟ درکت میشه. چه خوب چوکی یک داره از چوکی موتر کرده ایج آدم خوبش میشینه. امی نو کرکت میکنی چی میگی؟ چوب خودش میره چوب میره. چو میگی؟ چوبش میره. اگه باز چو نگویی نمیره. میره او تو میره لو شده دیگه میگه حرکت شده. خب نه حال استاد یک دقیقه استاد. اسب هم اسب سفید است. باز د اسبا د گادی کدامش خوبش میره رفتار کدامش خوبش؟ والا کلش خوبش میره که اسبای کار است که. خب دو رنگش فرق نمیکنه. خب یک چوب بگو دیگه بسم الله بخیر. برو بخیر. بریم بخیر صحیح؟ موتورش موتر برن. نه اون موتر بانک پیش بره خب؟ بانک بره نه. اوه مگم یک چیز دیگه است که آدم از یادت یک رقم چی میته؟ شور میته. خدا ما کم بگیره. خب؟ این نان هضم میکنه. نان هضم میکنه؟ خب یک نفر گفت موترت جمپن است یا کمونی؟ گفت بیادر نه جمپن است. گفت نه جمپن اگمی بود بیادر راحت میرفتیم. موترت حتما کمونی است که گفت به خدا این رقم یک کرایی گفت زده بودیم خورده بودیم گفت بیادر امورا گرفتی هضم کردی. یا من کلش کمونیست میبینی؟ یا هم کمونیست نه. والا امروز هم گفتم ما بسیار جالبی بود که همی گادی ها دیگه دمی تنها دمی کوچه قلعه‌های دمی نایه پنجم مانده دیگه منطقال اوه نجم آلی جمپ هم میره کم تیر میشی. دیگه ایخو سلام بودیم اگر ایخو آلی تو مثلا اگه دفعه یک چیز پیشورید برابر شد برک میگی استاد باش چی رقم چی این برک کاش استاد میشه خودش. دیگه این فکر این برک دیگه این دو تا چی میگن ایره؟ این جلو است. باز طرف چپ راست که بری دیگه ایسی کشگیس میره ایسی کشگیس میره چپ راست. تو باز یگان وقت همی تایر چهار مرمش خطا میخوره نه یک دفعه من ششته بودم میجی آدم نمیره چهارمش خطا خورد که یک رقم سر صدا رو انداخت من گفتم بیادر کدام راکت خورده ای کدی این لابر کس شاینش میبره لابرکش نیست حال خورا خوبه سوقای خامه بود زیاد مبرم حال را پختش قدم مبره. یک چیز دیگه هم هست که همی گادی بیادر نه ورسی داره نه دروازه داره نه دروازه از چهار طرف دروازه داره دیگه این دو طرف پیشی دروازهش باز است دیگه خوب شمال رو داره این دیگه برابر دیگه والا اینجا نه ایسی کار است نه دیگه خمون تو اگان گپکای دیگه باز اینجا داره که اون چیزایش دیگه تحمل کنه دیگه چیزایش خاص دیگه اون آدم که کامرا دستش از میفهمه که من چی میگم پورا خمش ناسی دیگه بسیار شوخه او رو خنده گرفت تو جوانه مرگی هست که خندروی هست که هیچ پیشانیش توش نیست اگر بازی یک دفعه که کمک خدا دیگه چی بگویم دیگه حالا هر کس دیگه تونخویی دارش پیشانی واز داره پیشانی ترش داره بخیر باشید. خب تشکر از خودتان بسیار زیاد تشکر در کار بارت برکت باشه. ما هم دیگه وقت گزارش ما تمام است. شکر گادی را در قلعه واحد زدیم و یک چیز دیگه بود که نتونستیم زیاد هموطنای ما را پیدا بکنیم. نمیفهمم مردم کجا بود امروز فرصتی بود والا مردم از سرگردان نظر کرد میگه نه این گپ است. خب تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش ویژه ما بگین از کوچه قلعه واحد. خب یک چیز دیگه باید براتون بگم همین آدم زیاد کیف میکنند همین گادی همونطور خدا پرتا شمال هم از همین هر طرف میزنه دیخی آدم خب کیف زیاد داره دیگه. حال ما چی بگم تشکر خدا کنه که ایران به عنوان گزارش قبول بکنین. یک ذره گرمی زیاد است در پولی ازی نتونستیم که
از کسا رو پیدا بکنیم. همگی دیگه رفته به خاطر کار و بار. بسیار کم کم مردم ما بودن که امرایشان قصه کردیم. مرا یک رقم چشمکای ما سوخت گرفته. دلیل ازی که کمک عوام شمال است نه کمک خاکباد هم شد. همونطور است نه؟ شمال خاکباد است. شمال خاکباد یک کمک تکر هم کردیم که چی تکر کردیم؟ چیزا که افتاد شمال دادیم. خب ما چپا نکردیم. نه برو. گفتی همون قصه چیز کدام نفر موتر داشت در کدام کوچه تنگ رفته بود کدام کس را دکه داده بود بیادر طرف همین دست دریور بند شده بود یا همین دست سواری را آواز میکنه دیگه نمیزنی همین نفر ما تو برو نزده باشی که در جان من نده نه شمال چپا کرد. بسیار تشکر قربانم. قابلش نیست. نکارت برکت. خیر جان. خیر باش. تشکر از شما. خداحافظی میکنم تا فردا که باز هم در یک بخش دیگه کابل بر شما گزارش ویژه می داشته باشیم. کمی و کاستی را بازم ببخشید. منتظر نظریات شما هستم در پایین ویدیو. تا فردا خدا نگهدار.